سلام دوستای عزیزم، حالتون چطوره؟ امیدواریم که هر جا که هستید خوب و عالی باشید. قبل از اینکه بگم ما کجاییم تشکر کنم بابت همه حمایت‌هایی که از ما دارید، بابت انرژی که به ما میدید، بابت لایکاتون، کامنتاتون و واقعا دمتون گرم. ما امشب اومدیم به جنوب غرب تهران به محله امامزاده حسن که یکی از شلوغ‌ترین و سرزنده ترین مناطق تهرانه. میخوایم با هم دیگه تو این ویدیو بریم و حالا هوای این منطقه دوست داشتنی رو ببینیم. پیشنهاد میکنم که مثل همیشه تا آخر این ویدیو همراه ما باشید. مدلامون زیاد، طرحامون زیاد، رنگامون زیاد. بفرم شاد، بالا، تشکیل، شاد بفرم. یه توضیح راجع به منطقه امامزاده حسن بگم که گفتم توی جنوب غرب تهرانه، تو منطقه 17 و کلا منطقه 17 و مناطق اطرافش مثل 10 و 19 و اینا از پرجمعیت ترین مناطق تهران به حساب میاد. اینجا هم که بازار امامزاده حسنه، یه بازاری که به جرئت میتونم بهتون بگم هر نوع مغازه و صنفی اینجا میتونید پیدا کنید، از کیف و کفش و لباس بگیرید تا طلا و جواهر و
صوتی تصویری و لوازم دکوری و خیلی کامله. قیمت ها هم تقریبا ارزونتر از مناطق دیگه تهرانه. به همین دلیل هر وقت هر روز که به اینجا بیاین همینقدر جمعیت میبینید و کلا خیلی محله سرزنده ایه.
خدا این جنس معلومه فقط میاره دیگه 690 یه سیمون بگم
دوستای عزیزم، همراهان همیشگی، دمتون گرم بابت اینکه ویدیو رو دیدید و دمتون گرم که از ما همیشه حمایت میکنید. واقعا ما فقط میتونیم اینجوری از شما تشکر کنیم. امیدوارم که از دیدن این ویدیو هم لذت برده باشید. حتما نظرتون رو مثل همیشه به ما تو قسمت کامنت ها بدید. براتون بهترین ها رو آرزو میکنیم. مواظب خودتون هم باشید. تا ویدیوی بعدی، خدا حافظ.